سلام، امروز میخوایم راجع به 9 تا عادتی که اعتماد به نفس شما رو تضعیف میکنه صحبت کنیم. اگه که دوست داری همراه شو. Welcome to Moji Talk. 1. You care too much about what other people think. یعنی شما درباره اینکه بقیه در موردتون چی فکر میکنن خیلی اهمیت میدین. تا حالا چند بار شده که به خودتون میگین که نه، من راجع به نظر بقیه فکر نمیکنم، من به نظر بقیه اهمیت نمیدم، برای من مهم نیست و این صحبت ها، در صورتی که آمار نشون میده که همچین هم اینطوری نیست. خیلی رایجه که بخوایم به اون چیزی که بقیه فکر میکنن نسبت به ما اهمیت بدیم، مخصوصا که اگر که بخوایم اون آدما رو هم تحت تاثیر قرار بدیم. به عنوان یک انسان شما دوست دارید که مورد علاقه و احترام دیگران قرار بگیرید، در صورتی که اگر بخواید فقط برای رسیدن به این هدف هر آن چیزی که باعث خوشنودی دیگران بشه رو انجام بدید، در واقع ارزش خودتون رو میارید پایین و در نهایت به خودتون ضرر میرسونید. نکته شماره 2، negative thinking، یعنی منفی فکر کردن با خودت و درباره خودت منفی فکر کردن. تا حالا شده که هی به خودت فکر بکنی که نه، من به اندازه کافی خوب نیستم، من به درد این کار نمیخورم، من برای این کار ساخته نشدم، من نمیتونم، من از پسش بر نمیام. و بذار بهت بگم که تا جایی که شما بخواید مداوما این حرفا رو هی به خودتون بگید، همش اعتماد به نفس شما در حال تضعیف شدن و پایین اومدن هستش. شده که با خودتون فکر بکنید که نه، من مستحق این ترفیع نیستم، نه این ترفیع برای من نیست. این فقط باعث میشه که اعتماد به نفستون بیاد پایین. در ازاش شما میتونید به خودتون حرفای مثبت بزنید، مثل این که بگید I am good enough to get this job and I'm good enough to show my skills. یعنی من به اندازه کافی خوب هستم که بخوام این شغل رو بگیرم و این شغل رو به من بدن، و همچنین که من به اندازه کافی خوب هستم که بخوام مهارتامو نشون بدم. پس به جای منفی صحبت کردن با خودتون که فقط باعث کاهش اعتماد به نفستون میشه، تصمیم بگیرید که کلمات مثبتی رو در صحبت‌های درونی که با خودتون دارید به کار ببرید. در واقع مهمه که به جای نگرانی برای خروجی کار، توجهمون رو روی این بذاریم که چه چیزی در اختیار ما هست و تحت کنترل ما هست و ما میتونیم اون رو بهترش بکنیم. نکته شماره 3، سوشال میدیا لیوینگ. زندگی خودت رو تو شبکه‌های مجازی مقایسه می‌کنی. چند بار پیش اومده برات که بخوای به خودت بگی که وای چقدر زندگی این آدم بهتره، وای چه کارایی میکنن، چه چیزایی رو به دست میارن، و همش در حال مقایسه کردن خودت با دیگران تو شبکه‌های اجتماعی باشیم. بذار بهت بگم که این فقط باعث کاهش اعتماد به نفست میشه. همچنین این که چند بار شده که تا به خودت فکر کرده باشی که اون زندگی که توی شبکه‌های مجازی از خودت به اشتراک گذاشتی خیلی بهتر از زندگی واقعی خودته. اگر مداوما فقط لحظات خوبت رو بخوای تو شبکه‌های مجازی با بقیه به اشتراک بگذاری، در نهایت این باعث میشه که اعتماد به نفس تضعیف پیدا بکنه و با خودت فکر بکنی که این چه زندگی من دارم و من فقط دارم بقیه رو گول میزنم نسبت به زندگی که دارم انجامش میدم و دارمش. پس نه زندگی خودت رو با دیگران مقایسه بکن در شبکه‌های اجتماعی و نه فقط لحظات خوش خودت رو پوری مکرراً و مداوما به اشتراک بگذار که کم کم برای خودت هم این تعجب آور بشه و به این باور برسی که ای بابا، این زندگی که تو شبکه‌های مجازی دارم که خیلی بهتر از زندگی واقعی منه. ببین من تو زندگی روزانه دارم چیکار میکنم. هیچ کدوم از این دو کارها رو انجام ندادن باعث میشه که به مرور اعتماد به نفست بالا بره و به این نکته پی ببری که آدم‌ها روزای خوبشون رو توی شبکه‌های مجازی به اشتراک میذارن و هر آن چیزی که تو شبکه‌های مجازی میبینی واقعی نیست. وقتی که متوجه این مسئله بشی که زندگی هایی که تو شبکه‌های مجازی می‌بینی زندگی روزانه آدما نیست، حالت خیلی بهتر میشه. نکته شماره 4، self deprecative talk، یعنی اینکه اگر مداوما توی مکالمات روزمره خودتون با دیگران در محیط کارتون دائم بخواید بگین که نه من خوب نیستم، من برای این کار کافی نیستم، نه من از پس این کار بر نمیام، شما به مرور زمان این به اون سمتی میره که خودتونم کم کم اینو باورش میکنین و اعتماد به نفستون نسبت به خودتون کم میشه. یعنی نه تنها ارزش و اعتبار خودتون در نگاه دیگران میارین پایین، بلکه به مرور زمان اعتماد به نفس خودتون هم کم میشه، چون به این باور میرسین که آره من واقعا خوب نیستم، آره من واقعا از پس این کار بر نمیام. نویسنده‌ای به اسم سی راس لوئیس میگن که تواضع در واقع این نیستش که شما خودتون رو کمتر از اون چیزی که هستین به نمایش بگذارین و نشون بدین، بلکه برعکس، این به این معنا هستش که زیاد منم نکنین و فکر نکنین با خودتون که وای چه خبره. پس اینو یادت نگه دار و با خودت تمرین کن که فروتن بودن با خود تخریبگری فرق میکنه. نکته شماره 5، blame game in your favorite sport. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر توی شرایط و موقعیت سختی قرار گرفتین، به جای اینکه سعی بکنین که خودتون و دیگران رو مداوما سرزنش بکنین، این رویکرد رو در نظر داشته باشین که بتونین شما قدرت این رو دارین که بتونین شرایط رو کنترل بکنین. یعنی از اون حالت این که من نمیتونم شرایط رو کنترل بکنم و همه چیز از کنترل من خارجه، به این نقطه برسین که من حالا چه چیزایی رو میتونم
کنترل کنم. به این پذیرش برسید که این اتفاقا رخ داده و مسئولیت کارها رو به عهده بگیرید و سعی کنید که شرایط رو بهتر بکنید. این همیشه بیشتر از سرزنش کردن خودتون و دیگران جواب میده. در واقع اگر مکررن بخواید دیگران رو سرزنششون بکنید، در گذر زمان این باعث این میشه که این فکر در ذهن شما کاشته میشه که همه چیز از تحت کنترل شما خارجه و شما نمیتونید هیچ چیزی رو کنترل بکنید و به مرور زمان این اعتماد به نفس شما رو میخوره و اعتماد به نفس شما رو کاهش میده. نکته شماره 6: You set the bar low for yourself. یعنی اینکه شما میان سطح انتظارات بقیه رو نسبت به خودتون در حد پایین قرار میدین. اگر مداوما به دیگران نمیگین که من تو این مسئله زیاد خوب نیستم و از من انتظار نداشته باشی، اون وقت این فقط باعث میشه که این اعتماد به نفس به شما در وهله اول داده میشه که آره اگر که خراب کردی پس اوکیه، پس چون که من تا الان بهشون گفتم که من خوب نیستم پس اونها هیچ انتظاری از من ندارن و سطح انتظارشون اومده پایین و ناامید نمیشن. ولی روی دیگر این مسئله اینه که در گذر زمان این باعث میشه که اعتماد به نفس شما کاهش پیدا میکنه و شما مداوما با خودتون این تفکرات دارین که شاید خراب بکنم، من که نمیتونم، و این باعث تخریب اعتماد به نفس شما میشه. پس این کارو نکنید. از اول نیان هی به دیگران نگین که من خوب نیستم، از من انتظار نداشته باش و سطح انتظارات رو پایین نیارین. همون چیزی که هستین برین جلو و از هیچ چیزی هم نترسید. نکته شماره 7: Thinking that you don't have anything to say or contribute to a discussion. آیا شما فکر میکنید که در مکالماتی که با دیگران دارید هیچ چیزی برای گفتن یا ارائه ندارید؟ به همین دلیلی که اصلا مشارکت نمیکنید و شروع به حرف زدن نمیکنید؟ آیا مداوما با خودتون فکر میکنید که اگه که شروع کنید به حرف زدن دیگران ممکنه که مسخرتون بکنن یا ممکنه که از حرفای شما خسته بشن یا فکر بکنن که شما آدم باهوشی نیستید؟ باید بهتون بگم که اینطوری نیست. اینا فقط تفکراتی هستش که شما خودتون در ذهن خودتون دارید. یعنی در واقع شما جلو میان، پیش قدم میشین و اون فکری که دیگران ممکنه نسبت به شما داشته باشن رو حدس میزنید، در صورتی که این فقط یک حدس و گمانه و بر پایه واقعیت نیست. به خودتون بگین که ممکنه که موضوع بحث اون چیزی نباشه که شما بهش علاقه داشته باشید، که اصلا انقدی دربارش اطلاعاتی داشته باشید که بخواید اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید. بیان این حرفا رو به خودتون بزنید، به جای اینکه به خودتون بگین که نه ممکنه سوتی بدم، ممکنه یه چیزی بگم که دیگران به مذاقشون خوش نیاد، ممکنه از حرفام خسته بشن. به جای این حرفا اون حرفای قبلی‌ها رو به خودتون بگین خیلی بهتره و این باعث میشه که اعتماد به نفستون هم نسبت به خودتون کم نشه. نکته شماره 8: You dismiss compliments. یعنی شما تعاریفی که ازتون میشه رو قبولشون نمیکنید و جدی نمیگیریدشون. مثلا یکی بهتون میگه که وای تو چقدر خوبی، چقدر مهربونی، چقدر این کارات قشنگه. شما هیچ کدوم از اینا رو به خودتون نمیگیرید. میایین در عوض میگین که نه بابا تو خوبی، تو خودت خوبی، تو خوب میبینی. در صورتی که میتونین با یک حالت مهربانانه‌ای تشکر کنید و بگین مرسی، ممنونم عزیزم. اینجوری جواب طرف مقابل رو بدین. ما معمولا تعریفی که از ما میشه رو جدی نمیگیریمشون، به خاطر اینکه احساس میکنیم که خجالت میکشیم که اگه یک آدمی از ما بیاد تعریف بکنه، و یا اینکه اونا رو جدی نمیگیریم چون فکر میکنیم که اگر جدی بگیریمشون این به این معنیه که انگار من یه آدم خودشیفته‌ای هستم، گستاخی هستم یا خیلی خودم رو دست بالا میگیرم. در صورتی که اینطوری نیست. گاهی وقتا فقط لازمه تعریفی که از ما میشه رو با یک روی خوش قبولشون بکنیم و فقط بهشون در جواب بگیم که خیلی ممنونم. نکته آخر و نکته شماره 9: Ruminating یا نشخوار فکری. تا حالا شده که با خودتون فکر بکنین که ای وای کاش اون حرفو به این آدم میزدم، کاش در جوابش این کارو میکردم، کاش اینجوری جوابشو میدادم، و مداوما با خودتون در حال فکر کردن باشید؟ آدمایی که نشخوار فکری میکنن توجه بالایی نسبت به مسائل دارن، ولی فقط اون توجهشون صرف مسئله میشه و صرف پیدا کردن راه حل برای اون نمیشه. در مقاله‌ای در مجله فوربس نوشته شده که زمانی که شما صرفاً دارین به شکستاتون فکر میکنین و ضعف‌ها و نقاط ضعف و شکستاتون رو دائما دارین مرور میکنید و نشخوار فکری میکنید، به این مسئله فکر بکنید که حتی مطمئن ترین آدم ها هم گاهی وقتا پاشون میلغزه، اشتباه میکنن و دچار خطا میشن و تمام مسیر رو 100% عالی و خوب جلو نمیرن و در مواجهه با مسائلشون دچار یه سری مشکلاتی میشن که این کاملا طبیعیه. شما افراد منحصر به فردی با قابلیت ها و توانایی های منحصر به فردی هستید. چه خوبه که بتونیم از این توانایی هامون استفاده کنیم، چه خوبه که بتونیم اونها رو ببینیم و ازشون استفاده بکنیم. چطوری میتونید این کارو بکنید؟ یکی از راهاش اینه که هر روز به خودتون جملات مثبتی رو بگید درباره توانمندی هایی که دارین. این باعث میشه که به مرور زمان اعتماد به نفس شما افزایش پیدا بکنه و بتونین که با باور بیشتری نسبت به خودتون در مسیر قدم بردارین و به موفقیت برسید. این بود از ویدیوهای امروزمون. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو رو مشاهده کردید و امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. حالا شما به من بگین که کدوم یک از این 9 مورد بوده که برای شما جالبتر از بقیه بوده، کدوم یک از اینا
اینا رو بوده که دیدین که من خودم اینا رو دارم انجامش میدم و تصمیم گرفتین که دیگه این کارو نکنیدش. اگر نقدی، انتقادی، پیشنهادی دارید برام تو کامنت ها بنویسید. خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیوهای بعدی خدافظ.